بسم الله الرحمن الرحیم. همهتان خوش آمدید. تا که دخترها میان، کس اگر در سای گذشته کدام سوال یا مشکل داره میتونه پرسان کنه. فاین. مشکل که نیست. خیلی پیش میریم به درس خود. روزای گذشته ما فکر کنم که کل بیسیک ساینتکس آف پی اچ پی را بلد شده بودیم و بیسیک پروگرامینگ کنسترکتور را با پرکتیس کردیم و دیدیم. نو میخوایم که در PHP Form Handling یاد بگیریم. یعنی که اگر بخوایم که در داخل یک فایل PHP یک فایل فرم HTML باشه، چطور میتونیم که او را کنترل کنیم، چطور میتونیم که ریکوست از او را سابمیت کنیم و یا کنتنت از او را هندل کنیم به هر یکی از طریقه که است. So that is the point of the form handling, the topic. So for that, I'll just come here, create a new file, and I'll just create a simple HTML form. یک نوع فایل گرفته ای را سیو میکنیم در project directory خودمون which is online web class, and in here I'll just give it the name of ninth.php, and here I'll create an HTML mockup. برای یک تایتل میدیم که مثلا این باشه form handling و در بادی آمده یک very basic form برای اول جور میکنیم و بعد اندش کار خواهد کردیم. So I'll just create a form tag, and inside the form tag you know that you can organize your form using anything. یعنی که میتونین که فرم میتونه layout و structure فرم میتونین در bootstrap بگیرین، در css بگیرین، در flexbox بگیرین، در HTML خودتان توسط تیبل تگ یا توسط کدام structuring tool دیگه را layout کنین. So that is the basic what we say the designing part of the theme, که شما چی رقم دیزاینش میکنین، از کدام تول استفاده میکنین. ولی یک basic فرم جور میکنم without any proper organization. بس پسانتر شاید در bootstrap رفته ای را properly arrange کنیم و دیزاینش کنیم. So for now I'll just create, for example, just a label called name, and then I'll just create an input type وری یک text field, input type text و برای یک نام میتونم. مثلا اگر نامی ازی باشه for example txt name, and then I have to create a br tag, and after that مثلا بخوایم که phone داشته باشیم, phone number, and that should be an input tag, and the name is txt phone by ترتیب. for example بازم اگر یک بیار تگ بگیریم و بگویم که the other element is name, phone, and email, and now if I have to take the input type for this one, so the type should be text, and the name should be txt email. And if I want to have a couple of save buttons, so I'll take a couple of br tags, and then اینجا آمده مثلا یک input type submit میگیریم و یکی هم input type reset میگیریم. save,
و از اینجا بیایم پیج خود ریلود کنیم. So I'll have to start my web server which is not running yet. وب سرور ما که رن شد مین پراجکت خود لود میکنیم. So it's a local host and it's online class. And in here I have the 9th.php. As you can see, this is the form that we just created, which is not a very good form, but still it works for us. We have two top we refresh کنیم. Now it is a bit visible. درباره organizationش باز گپ میزنیم قسمی که بیشتر گفتم. Now the main thing is اگر ما هر یکی از HTML فرما داشته باشیم و یا هر چی internal elements یا کنترل هایی که داشته باشه، چی تکس فیلد باشه، چی ریڈیو بٹن باشه، چک باکس باشه یا هر element دیگه که داشته باشه، it could be any sort of form که تو میتونیم که را هندل کنیم توسط PHP. یعنی اگر این را خب میفهمیم که by default اگر من این را فیل میکنم so if I press the reset it will automatically be reset. functionality HTML است و وقتی که ما submit بگویم چون تا پیزی را submit گرفتیم این automatically زیر submit بٹن اکشن بالای اکشن attribute فرم خواهد گرفت. وقتی که اکشن اتریبیوت کدام سکریپت اسپسیفای کرده باشه زیر سابمیت بٹن کلیک کردن همون سکریپت همون فایل PHP همون جایی که ما برش ریکوست روان میکنیم میره اکزیکیوت میشه و اگر این رقم خالی باشه چیز روان نکرده باشه باز پس به همین پیج ری سابمیت میشه. سعی کنه اگر میره سابمیت میگم یا اتوماتیکلی پس سابمیت شد به همین پیج و این فرم اتوماتیکلی خالی شد چون سابمیت شده است. So now what are the ways that I can submit the data and I can retrieve it back. دامی پیج چطور پس retrieveش میکنیم و در دیگه پیجا چطور retrieveش میکنیم. The basic way should be که ما معمولا بسیار کم پس دامی پیج retrieveش میکنیم. For some special purposes it might be, but most of the time ما وقتی که میخوایم که از این فرم دیتا را روان کنیم so that is we send it to some other pages or some other scripts که در اونجا پروسس شد و بازو سکریپتی که جایی که ما دیتا روان میکنیم او دیساید کنه که آیا با پیج سیومی را ببره، با دیتابیس ببره یا با کدام جای دیگه را ببره. So that is the whole concept behind form handling که ما شما که وقتی که یک فرم داشته باشیم چی چیزایی با کده میتونیم از طریق PHP. The first and foremost is فرض کنیم اگر ما پس دامی پیجی دیتا رو retrieve میکنم as you can see by default the default sending method in here is the get method. یعنی اینجا ما در فرم کدام method specify نکردیم که با کدام طریقه دیتا را از این پیج از این فرم کلیک کرده با دیگه پیجی که ما تارگت میکنیم میبره پس به همین پیج میاره. برای ازی we haven't done anything. So by default وقتی که ما چیزا نکنیم default methodش get می باشه. get شما میفهمین که دیتا را در URL روان میکنه. As you can see ما که پیج فرضاً اینجا نوشته میکنم see if I fill it with this data now if I submit it اگر شما URL متوجه باشین submit you will see که همیشه در URL برای ما ویریبل ها با نام هایی که ما در نیم اتریبیوت هر یک از تکس فیلد داده بودیم ویریبل کریت میشه و ویلیوش چیزی که ما نوشته کرده بودیم این ویلیو تکس فیلد اول است یا ویلیو تکس فیلد دوم است یا سوم است. با این طریقه by default در URL دیتا سابمیت میشه با کجا با هر آن پیجی که ما در اکشن اسپسیفای کرده باشیم. اگر ما دیگه پیج اسپسیفای کنم باز می رقم در URL به اون پیج دیتا میره. این دیفالت get متد است. get متد خاصیتش این است که دیتا را در URL روان میکنه. دیتا تان در URL visible می باشه.
کنتنت تان زیاد سیکیور نمی باشه. اگر سیکیورد انفارمیشن باشه، یعنی که اگر احیانا شماره تلفن نیست ولی شماره کدام ماستر کارت است، یا اگر این یوزر نیم نیست مثلا شاید پاسورد باشه، یا این رقم sensitive information باشه، credential data باشه، we usually do not send them using it because it is visible, it is manipulatable. یعنی چیزی که از تکس فیلد روان شده ما میتونم دی یا دست زدن مثلا این شماره را از بجای 276 245 کنم. if I press OK ببینید که شماره در ریکوست ما اپدیت شد and it is navigable, it is changeable, hackable. So for insensitive data it is a way, but for most of the personal information and sensitive data this should not be the preferred way. در ضمن با جز از اینکه سکیور نیست و ویزیبل و چنجبل است، لیمیت هم داره. مچیم که از تایم تا تایم شاید در مختلف ورژن ها فرق کنه، بٹ زیاد دیتا را اکسپت کرده نمیتونن. 200 چند کرکتر که زیاد شد باز تریمش میکنه. 256 بود به گمان غالب. خب یک رنج محدود داره، یعنی که اگر فارمتان کلان است و احیانا اگر یک تکستریا باشه که دو 500 1000 یا زیاد تعداد وردا و کرکترها دو باید نوشته شود، قسمی که کلان فرما رو شما دیده باشین اگر کدام جای اپلای کرده باشین. then for that sort of data this is not a feasible way. برای اینکه lengthy data را و huge data را ترانسمیت کردن نمیتونه و تریمش میکنه، از بینش میبره، شاید missing data را شما داشته باشین. so that is all the disadvantages of get method. ولی اگر امی رقم میمانین تا وقتی که میخواین یک بار استفاده کنین then you can just leave it as default. و اگر specify میکنین هر فارم تگ یک method attribute داشته میباشه و در method شما اینجا specify کرده میتونین whether it's get or post or put or delete. These are all the HTTP request types که به هر method که بخواین شما request روان کرده. Most common here are the get and the post one. As I said, if we specified then that is our choice, else the default method is get. اگر نوشته کنیم یا نکنیم by default method یازی get می باشه. Now So now, if I want to submit this form to this same page back again, یک رایشی است که امی جمع اکشن اتریبیوت خالی بانم by default که ما اکشن اسپسیفای نکنیم، پس به امی پیج ریدایرکت میشه قسمی که میبینیم. و یا میتونین پس امی جا نامی از این پیج تاره بگیم. مثلا ما اگر پس اینجا بگیم که ninth.php if I save it and control shift R reloaded، حالا اگر باز با دیتا را فیل میکنم و سابمیت میگم you will see که باز با می پیج ریدایرکت شده. یعنی که اگر ما اسپسیفای کنیم نکنیم ریکوست ما بای دیفالت در همین پیج ریدایرکت میشه و اکشن جایی است که بعد از سابمیت کردن فرم بای دیفالت میره. یعنی تا هنوز ما کدام بٹن اینجا هندل نکردیم. این دیفالت HTML است که هر وقت که ما در فرم یک سابمیت تایپ بٹن داشته باشیم اتوماتیکلی اکشن بالای فرم تگ میگیره و هر آن پاتی که ما در اکشن اتریبیوت فرم تگ اسپسیفای کرده باشیم همونجا خواهد رفت. ولی اگر این تایپش سابمیت نباشه، یعنی که امکان ازی هم است که ما یک input type بٹن داشته باشیم، input type button، و برای ازی ولیوش اسپسیفای کنیم مثلا submit save and reload. Now I have this submit button and this submit button, they are both different. سعی کنیم اگر اینجا ما یک چیز نوشته میکنم سابمیت کلیک میکنم هیچ کدام ایونت اینیشیت نمیکنه، ایونت ازی هندل نشده، هیچ کدام اکشن بالای فرم نداره. ولی اگر این سابمیت کلیک میکنم it has an action over the form و اکشنش چی است که فرم سابمیت میکنه با این اکشن پاث، هر پاثی که ما داده باشیم. برای قسم بٹن ها باز ما مجبور هستیم که از خود event handling انجام بدیم. So for that we need to handle this event locally. یعنی که از طریق جاوا اسکریپت قسمی که دام هم فهمین و ایونت هندلینگش هم فهمین آن کلیک ایجا میگیرین یا که در اسکریپت رفته یا یک اجکس کال میکنین که شما ایرا باز لوکلی باز ایونت از این رقم بٹن ها را باید هندل کنین which are not the default type as submit and reset types. So for now that should be it. درباره اکشن گپ میزدیم. خود اکشن شما خالی مانده میتونین یا نام از همین پیجا گرفته میتونین یا نام دیگه پیجا. مثلا اگه اینجا ما یک پیج دیگه را بگیم که به نام form
handler.php به این پیج میخوایم که اکشن رو ریدایرکت کنم. Now if I save and reload this page, as you know that this page has not been created yet. این برای ما یک 404 page not found error را خواهد داد. See if I fill this form and submit it, it will say not found. برای از اینکه حالی URL سعی کنیم ما در اکشن جایی که گفتیم در امو جایی میره در form handler.php میخواه بره و این دیتا را که خود آورده در URL چون اونجا default methodش get است. And since we do not have this page, so I'm getting this error, page not found error. So now what I need to do is create this page. یعنی با دیگه پیج اگر ریدایرکت میکنیم پاتش باید درست باشه و پیج باشه و پیج باید که handleable باشه. So I'll create a new file, I'll save it in the same directory. اینجا آمده با همین نامی که اینجا آمده اکشن دادیم formhandler.php ایره سیو میکنم. Now see فقط امیقه اگر بخواین یک بلاک PHP را داشته باشین then create a block and just echo out تا که ببینیم که در این پیج آمده یا نه. مثلا من میگم که hello from form handler. Now if I save it and get back reload my page سعی کنیم یا اگر یک data باشه if I submit it so I'll automatically be redirected to the path which I have specified in the action attribute of the form tag and I'm getting the result hello from form handler. And moreover اگر اینجا ما مستقیما form handler.php را به خاطر دادیم که در جایی که فرم ماست ninth.php فایل و form handler فایل اردوی در same directory هستند در relative path ها میفهمین در same directory که باشه only the name of the script is sufficient. ولی اگر احیانا ای در کدام فولدر یا directory دیگه باشه یا در کدام جای دیگه باشه then this path should have be a complete path. قسمی که شما یک عکس لینک میکنین و یا هم یک ویدیو لینک میکنین یا هم یک external فایل لینک میکنین so that should be the case. کوشش کنین وقتر بیاین دخترها بار بار یک نفر ادمیت کردن بسیار کار ما را حوصله ما را میگیره. So that should be the case. یعنی قسمی که اینجا گفتم اگر ای در سم دایرکتری نباشد تنها نام فایل دادن نام اسکریپت تان دادن اینجا کفایت نمیکنه you will have an error same 404 error براتون خواهد آمد. یعنی ای ابو ریلیتیو و فول پاتا و یا آنلاین پاتا را شما میگیرین قسمی که در HTML خوانده بودین که یک فایل چطور لینک میکنین که پیجتان. So that should be the case. Next one more thing اگر اینجا بیخی خواسته باشین که مثلا از current path استفاده کنین ولی نمیخواین specifyش کنین then you can use the PHP super globals قسمی که روز ما از $_ سگه پیش زدیم که current چیزا برای ما ریترن میکنه. اینجا ما برای کنم ترای کنم. See if I just have a PHP block in here and if I want to echo out $_ server super global که روز ما شما گفتیم این باز یک کیورد داره به نام PHP self. I think that is PHP self or path self. We'll just see self. Just save it and get back and refresh the page. See this is the path of your current file. یعنی حتی به ترتیب هم اگر دیجا در W3 در داکومنتیشنش میبینین یگان اینجا شما شاید ای تو یک چیز متوجه شوین که باز کنفیوزیتان نکنه که ایرا چرا ای رقم گفته که ما خود در پات که است معمولا چی را میدادیم نام ای $_ سرور چرا گفته یعنی که هم یک طریقه است که پس نام همین پیج براتون ریدایرکت میکنه so you do not have to worry about this. Where is it? Let me see ما یک جای دیده بودم if it is still there so you will be able to see it here. یه میبینید $_ server PHP self یعنی معمولا در اکثر جایا وقتی که ما پس به current page request ریدایرکت میکنیم در اکشن شما میتونین که این رقم از یک سوپر گلوبال استفاده کنین یا از فانکشن HTML special characters که است به خاطر ازی که SQL injection نشه ای استفاده میتونیم کنیم که باز در validation را خواهد دیدیم ولی یعنی برای هنوز شما فقط نمیخوام کده میتونین که در اکشن شما ایون میتونین که ای را بگیرین. سی
if I just take it to a single line در single line اگر من ایره بیارم که بلاک PHP ایره در بلاک PHP به این خاطر مجبورن باید بگیریم که میفهمیم سوپر گلوبال ها در PHP هستن نه که در HTML به این خاطر از داخل بلاک PHP باید گفته شود. حالا اگر ایره ما از اینجا آورده در داخل اکشن بیارم و ایره سیو کنیم و اینجا بیایم پیج خود پس ریلود کنیم. حالا اگر ما کدام دیتا را اینجا میخوایم که روان کنیم if I fill this form submit it you will see که باز هم ما به سیم فایل کتی دیتای ما ریدایرکت بشیم. برای از اینکه اینجا ما منوالی در اکشن نام فایل نوشته نکردیم که 9th.php باید باشه بلکه از طریق سوپر گلوبال سرور گفتیم که هر چیزی که نامی همی فایل سورا ریترن کو تا که را فرم اکشن بالای همو در همو پراجکت با همو فایل بگیره. با اون روز که ما درباره دانلسکو سرور گپ زدیم با می خاطر کیره ما در این قسم سناریوها در داخل کد خود انفورماتیولی امبید کرده میتونیم تا که کار ما کمی با سهولت پیش بره. So that is all and these are all the ways that we can handle our form requests. Now furthermore اگر ما آلی را بخوایم که در امیجا پس ریدایرکت کنم then this is one way. اگر بخوایم که در این پیج دیگه خود با نام form handler ki boot redirect column then I have to specify the name of that page. Now if I submit it, okay, let me just refresh it and now submit it. So here we have a problem. I think I have misspelled it. This is not from, this is form handler. 7 reload again, get back, reload, now submit it. So see, we will be redirected to our logic file or the script file. حالا اگر اینجا ما ریدایرکت شده باشیم سو میفهمیم که کل کنتنت فرم با طریقی که با متدی که اینجا اسپسیفای شده با مو متد با همین پیج سابمیت میشه. ولی وقتی که ما متد اسپسیفای نکردیم میفهمیم که دیفالت متد اینجا گت است. باز میفهمیم که وقتی که یه ریکوست مثلا ما میاییم و اینجا فلش میکنیم و ایرا ما میگم سابمیت ایرا ببینین در فرم هندلر دات پی اچ پی آمده و این کل دیتای با الیمنت های فرمی که است که نام و ولیوش با این پیج روان کرده با طریقه get. حالا ما میتونیم که در این پیج پس از URL از همین وریبل ها این دیتا را ما از URL تاگ کنیم و در پیج خود با هر هدفی که است استفادهش کنیم which is get. یعنی که چون اینجا دیتا در URL روان شده by default در get HTTP request روان شده و ما با متد get را پس از URL استفاده کرده میتونیم. get که است یک سوپر گلوبال است، یک سوپر گلوبال وریبل است. یعنی سعی کنم من میتونم که میجا اگر بخوایم ایکوش کنم so I'll just equal $_get قسمی که $_ سرور بود وقتی که با متد get دیتا با یک پیج روان میشه با توسط $_get سوپر گلوبال ما میتونیم که دیتایش پس بگیریم. و قسمی که گفته بودیم این سوپر گلوبال ها در PHP مانند اری ها منتین شدن، یعنی برای هر یکی از یک سوپر گلوبال وریبل ها هستن یک گلوبال اری منتین میشه. ولی وقتی که من $_get میگم شما فرض کنین که یک گلوبال اری در PHP است و وقتی که ما الیمنت اری اکسس میکنیم سینتکس اری را باید تعقیب کنیم، یعنی قسمی که یک اسوسییتیو اری باشه. در داخل از یالش ما میتونیم که هر آن الیمنتی که اجازی فرم برای ما سابمیت میشه یا از خود یک نام داره. این نام هایش اتوماتیکلی ایندکس ها یا کی های از اری میشن. یعنی اگر بخوایم که نامش بگیریم سو وقتی که اینجا پست شده باشه میبینیم که در همین وریبل کتی ازی کی ای ولیو آمده. So what I can do is I can specify the key. یعنی what do you want to get the page وقتی که به این ریکوست میاد I want to get the name from this get super global. Now if I save it and see if I refresh it so I'll be able to get this value. و ای از کجا آمده؟ ای اصلا از این فرم سابمیت شده. از این فرم با طریقه get سابمیت شده در URL با استفاده از URL و ما با استفاده سوپر گلوبال $_get توسط کیش از URL تا کردیم و در داخل پیج ایکویش کردیم. Now you can use it for any purpose. مثلا اگر ما بگیم که welcome and then welcome concatenate it with the name جو ما گفته میتونیم که مثلا Mr. or Mrs. So that is how we can say. Now save, get back
refresh. Now see if I say Gul Wazir, and this the phone number, and suppose if this is the email, gul@gmail.com. If I submit the form, you will see it will say welcome Mr. Gulwazir. And okay, that is how we can create a form, and this is how we can handle the form using PHP, and this is how we can retrieve the data of the form either in the same page or in a different page. In a different pages, in the same page हमारे برتان में अगर نیاز داشته باشین you can retrieve it in the same page. You can furthermore نه تنها name هر آن المنتی که در فرم ما شما اسپسیفای کردیم میتونیم که در پیجی که ما روانش میکنیم دورا پس استفاده کنیم. For example, I can just keep on saying that we would contact you on و اینجا باز کانکتینیت میکنم مثلا شماره تلفنش میخوایم از we know that که اینجا شماره تلفنش روان میشه وقتی که ما سبمیتش کنیم this is the phone number و این را میتونیم چون از طریق URL روان کردیم با method gets ما با method get را پس استفاده کرده میتونیم $_get and whatever the key is txt phone, so I'll say txt phone. Now if I save it and refresh it, so you will see welcome Mr. Gulwazir, we will contact you on this. So that is how you can create or generate dynamic content. قسمی که پیشتر گفتیم نه حالا ببینین اگر اینجا کانتنت ما تغییر میخوره مثلا این کانتنت باشه سابمیتش میکنیم so you will see a different generated content. و اگر یادتون باشه روز اول که ما گفتیم اگر از این پیج شما سورس کودش میبینین یا انسپکت میکنین یا ویو سورس شما هیچ جای نه کدام $_get میبینین نه کدام PHP بلاک میبینین نه هم کدام کی ویلیو این مانند میباشه قسمی که اینجا فقط از پلان تکست میباشه ما قسمی که گفتیم نه در روز اول که PHP که دینامیک کانتنت جنریت میکنه این کل کدای ما در سرور اکزیکیوت میشه هر بلاک PHP که باشه و HTML که از این جنریت میشه ایرا شما دی جدیده میتونین ای HTML جنریت شده از همو است این میتونه کدام تگ هم باشه هر چیز میتونه باشه چون ما مستقیم در بادی از این پیج کو کردیم مستقیم در بادی پیج با شکل پلان تکست آمده سو درباره سکیوریتیش که ما گپ میزنیم that is it but still در گیت که ما گفتم که سکیور نیست به خاطر سعی کنین از این فارم ای دیتا در اینجا آمده that is fine but it is changeable navigatable یعنی که دی ما میتونیم مثلا دست بزنیم این شماره را از باجای ازی اگر ما به این تغییر میتونم میگر چی در فارم نوشته نیست now see I am getting the text that I just manipulated in URL the URL manipulation کرده ما ریکوست خود تغییر دادم و وقتی که ما فقط تیر تغییر دادم میتونم ما شما میفهمیم که اینجا ما میتونیم کراس سایت اسکریپتینگ انجام بدیم کراس سایت اسکریپتینگ یعنی که اگر اینجا ما اسکریپت تگ استفاده کنم و یا کدام ایونت هندل کنم یا پیج خود از یک جای به دیگه جای ریدایرکت کنم I can do that and that is a vulnerability که ما نباید اجازه بدیم but in sensitive data it is fine but for sensitive we should never do that so that is how we can handle a request handle a form using PHP now furthermore اگر بخوایم پس در همین پیجی را هندل کنم مثلا اینجا اگر ما آمده یا قسمی که پیشتر گفتم خالی بانیم یا ninth.php مستقیم نوشته کنیم یا هم از طریق بلاک PHP اینجا ما ایکو کنیم if I just echo out $_server and then if I just say PHP self میفهمیم که پس به خود پیج ریدایرکت میشه ریکوست ما now if I get back and refresh the page refresh به خاطر که changes که ما کردیم در براوزر لود شوه به خاطر که هر چنجی که ما اینجا میکنیم بعد از سیو کردن در براوزر لود اتوماتیکلی نمیشه که ریفرش کل چنجز ما لود میشه now if I fill this form and say submit میبینین که پس ریکوست ما به current page redirect میشه اگر به current page redirect شد then you can handle it anywhere مثلا at the end at the start هر جایی که خواسته باشیم هندل کرده میتونیم امی رقم که اوج هندل کردیم so I'll just create a PHP block somewhere here و اینجا مثلا میخوایم که ایکو کنم dollar for example if
if I just copy the same text چون same data است از او پیج به او پیج نمیره به این پیج میره paste it save it now see if I am submitting the data so I'll get the same result in the same page. See, if I am submitting some different data masalan Gul Wazir and then some phone and then some email submit it, so I'll get the same data back in the same page. That you can do in the same page. یعنی پس وقتی که دیتا با همی فرم سابمیت میشه ما اینجا پس در همین پیج برش PHP بلاک جور کرده از URL پس چیزی که ای فرم سابمیت میکنه با این پیج اینی کد پس او را گت کرده و هر جایی که هر رقم که خواسته باشیم استفادهش کرده میتونیم. But there is one slight problem. That is اینجا خب من تیار ریکوست دارم به این خاطر بار بار که ما یا پیج ریفرش میکنم و یا هر بار دیگه که ما یک نو دیتا را سابمیت میکنم در دیتا ما چینج میه. But what if for the very first time اگر کس هیچ یک سابمیتد ریکوست نداشته باشه یعنی سعی کنین ما شما که بار اول میایم در پروژکت خود و بار اول ما مثلا 9th.php را میخوایم که 9th.php را باز کنم بدون کدام ریکوست یعنی حالا ببینید در URL ما txt name و txt و چیزا نیست. If I hit enter you will get multiple errors. این اررها را شما میبینید ولی باز هم اگر من اینجا دیتا را سابمیت میکنم این اررها از بین میره ولی for the first time که شما مین که در URL تانی ریکوست نباشه باز اگر شما این پیج نو باز میکنین without any submission این براتانی ارر میده. And that is because of the issue of coding in the same page. پس the same page که من را گت میکنم به خاطری برای من مشکل میته برای از که بار که نو for the first time که نوی پیج آواز میکنم اینجا میبینین که فارم تانو سابمیت نشده ولی کود بازم باید اکزیکیوت شوه تانوز ما سابمیت بٹن کلیک نکردیم ولی کود چون دمی پیج است و این سیکونشل اکزیکیوت میکنه فارم که لود شد بعدن می کود اکزیکیوت میکنه و این کود که اکزیکیوت میکنه این باید که از URL توسط سوپر گلوبال گیت txt نیم پیدا کنه که اینجا نیست د URL txt نیم که نیست ایرر میده د URL txt phone که نیست ایرر میده اینجا میبینین undefined key txt phone and txt name. So that is the issue of coding in the same file. But it is still resolvable and I'll hear from you anyone how to resolve this issue. Can anyone tell me how to resolve this issue? That is one. Next, any other one? No? All right, Abeda. استاد د دې دپاره چې یعنې دا ایرر رانه کي باید اف ونیسو که نه په اف کې که چیرې دا ویریبل کې ویلیو وای نو دا دې رن کي او که چیرې ویلیو نه وي نو نه دې رن کوي. Exactly, great. So firstly I'll do what Abeda says. چیزی که عبیده میگه اول او را میکنیم بعدن میبینیم که دیگه کدام رای داریم. عبیده میگه که اینجا ما مستقیما ویلیو استفاده کردیم اول باید چک شوه که آیا اینی وریبل ست شده یا نشده اگر ست شده استفادهش کو اگر نشده نکو تا که ایرر نتا یعنی اول اگر چک شوه که اگر ست نیست بازی اتم نکنه ای که اتم نکنه ایرر نمیته یعنی که اینجا میگه یک اف کندیشن اپرتو در اف والی را چطور چک میکنیم که مثلا این وریبل دلار نسکور گیت وجود داره یا نداره یعنی که فارم سابمیت شده یا نشده برای ما در PHP یک فانکشن داریم به نام as set ما میخوایم که ببینیم که آیا $_get txt name set شده یا نشده اگر شده بود این میگه true اگر نشده بود این میگه not true ما میگم اگر true بود set شده بود در او صورت این کد گرفته در داخل بلاک f خود مندازیم اگر ست شده بود در او صورت برای ما ایکو کنه ایره و اگر نشده بود هیچ now save it
and get back. Now refresh it, you won't see any error. ببینید the URL نیست، فارم نو باز شده. enter. but there is no error. but اگر باشه مثلا request است سابمیتش میکنم بازی دیتا میاد. so that is how we can resolve it. yes عابده. So default value ورکوای شو کنه. فارم ته ډیفالت ویلیو خو نشو ورکاو. فارم ته خو ډیفالت ویلیو ورکوي شو دلته، خو خبره ده چې ترڅو پورې چې فارم سبمیټ نشي هغه پورې دا ویریبل پوسټ کیږي نه، دغه ریکوست زموږ نه پوسټ کیږي. نو چې ریکوست سبمیټ نشي دلته ډیفالت ویلیو ګټه نه کوي. یعنی د یو آر ال ته وګوره، دا په هغه صورت کې کار کوي چې کله دا یو آر ال جنریټ شي په ګیټ ریکوست کې. په پوسټ کې خو هغه به زموږ د کنټرول نه وځي. نو په ګیټ ریکوست کې دا یو آر ال یوازې په هغه صورت کې راځي کله چې موږ فارم سبمیټ کوو. که فارم سبمیټ نه کړو زموږ یو آر ال په دې فارمیټ کې کې چې نو موږ دلته ټی ایکس ټي نیم، ټی ایکس ټي فون، ټی ایکس ټي ایمیل دا یو ویریبل هم نه سیټ شوی. چې دا نه سیټ شوی نو موږ یې دلته په کوډ کې په دې شکل استفاده کوو نو دې ته ډیفالت ویلیو فایده نه کوي. البته ډیفالت ویلیو دې ټیکس فیلډز ته ورکولی شو، خو دا ټیکس فیلډ به بیا هم سبمیشن غواړي. next this is one way. یک طریقش است، ولی اینجا یک مشکلی است که ما فقط با نام چکش کردیم. امکان داره که نامش ست نشده باشه ولی در یک ریکوست تانا فون آمده باشه. باز مجبور هستم که اینجا یک آر کندیشن اپرتم یا اند کندیشنل آپریتر اپرتم، لاجیکل آپریتر و یا مولتیپل اف استفاده کنم که یک جنجالش کلان میشه. باز و این خب فقط یک دیمو فارم است که فقط برای پرکتیس فارم هندلینگ گرفتیم. اگر اکچوال فارم باشه میفهمین که اینجا مولتیپل کنترلر و الیمنت ها باید باشه که بیخی زیاد میشن. باز در اون صورت هر یک اندیویدوال ویریبل و هر یک اندیویدوال آیتم از یک ریکوست چک کردن و بعداً در کد استفاده کردن شاید یک دردسر باشه. برای از که ما شما در کل ببینیم باز دیگر رایش چی است؟ کس گفته میتونه؟ anyone؟ I think it is a no. So I'll just show you something in here. این مولتیپل راه داره. اینجا ما شما ایون با یک سوپر گلوبال داشتیم as if this. یعنی که اگر ما چک کنیم که if متدش پوست است یا متدش گیت است then do all this. یعنی به این طریقه هم چک کرده میتونیم از باجوی ازی که ما یک ایتم ایجا سرچ میکنم نه که اینجا بگویم که اگر به این پیج کدام ریکوست گیت آمد در او صورتی را چک کو یا کدام ریکوست پوست آمد در او صورتی را چک کو. یا ایون ما میتونم که اینجا فارم چک کنیم، با فارم یک نیم بتیم و بگویم که if فارم سبمیت شده بود در او صورت برای ما این کار کو. یا از طریق جکویری جاوا اسکریپت ما ایونی بٹن ترس کرده میکنیم که در صورتی که بٹن کلیک شود در او صورت کوड ما را اگزیکیوت کنه، در صورتی که بٹن کلیک نشه در او صورت کوड ما اگزیکیوت نشه. یعنی که اینجا مولتیپل راه وجود داره. So if you just go through these examples in this documentation it will be much more clear. So that is how we can either send a request or submit a form to the same page or to a different page. Most of the time we send the request to a different page because we want to separate the logic from the mockup, and which is very important. But in some special cases جو شاید نیاز باشه قسمی که ما اینجا کردیم که پس یوزر در همین پیج اپدیت کنم به این شکل که اگر کس چیزا سابمیت میکنه در همین پیج then you might for some scenarios use the same page and redirect back to the same page using this action attribute, and you can do that very easily. That is a way of form handling. Next we will talk about further more things. مثلا اگر اینجا فارم ما میاد و در این پیج ما از باجوی ازی که دیتایش شو کنیم how can we validate the elements of the form, how can we validate the data enter so that we can proceed with it. یعنی تنها فارم با یک پیج رو دایرکت کردن و اوجا ویلیوش گرفتن کار ما رو تمام نمیکنه، چون ما شما در وب هستیم و در وب there are multiple vulnerabilities. معمولا
cross site scripting و هکینگ و دیتا لاس و پرایوسی لیک و ایگا پا کلش از ویب اپلیکیشن ها میشه. به او خاطر تنها به این رقم سادگی ایجا دیتا انداختن و به دیگه پیج روتیف کردن کار ما را خلاص نمیکنه. و یا اگر ما میخوایم که پراپر ریلایبل دیتا را داشته باشیم، مثلا اگر این دیتا را در دیتابیس ران میکنیم then just submitting the form is not sufficient. We need to process the request and the data sent by the request using multiple checkpoints, multiple validators, and after that if they pass then we will take our main action. یعنی بای قصدی main action خود نمیگیریم. فرض کنیم که بای دیتا جا بای script data معامل. Now before sending into the database, before taking any other action over the data, we need to validate it thoroughly. و برازی ما باید که validation یاد داشته باشیم. Now, if I have to ask, can anyone tell me what is form validation and what do we see while we are validating any form? در فارم ولیدیشن چی را میگیم و وقتی که فارم ولیدیت میکنیم ما دو چی را میبینیم، چی رقم ولیدیتش میکنیم. That is one. Next. I want to hear from more people. I don't think that this class is only for me and Abeda and Sultana sometimes and Fakhriya sometimes. So if you are all the participants, you all need to take part. No? Okay. So I think we'll hear from Sultana. سلام علیکم استاد، خوب هستین؟ وعلیکم سلام. استاد والیدیشن به حساب ما شرط میمانیم که مثلا نام نشته میکنیم، اگر مو جایش خالی بانیم برای ما بگویه که باید پر شوه. مثلا ایمیل بعض آتم به حساب نتیم باز به ما بگویه که این ضرورت داره. یعنی بعض شرط ها میمانیم که اونمو فرم ما را باید درست به خانه پوری کنه. Exactly. Next. کس دیگه کدام نظر داره؟ Is there someone Nadia or Nida؟ ما یک هومورک داده بودم براتون که در اسوسییتیو اره شما از فار لوپ استفاده کرده او را ترافرس کنیم. امو را کس کرده؟ یک یاد دختر ما به نام نادیه کرده بود. ندا بود، نادیه بود، I'm not sure. استاد فراموش کرده بودم اگر نمیکردم. try that. چیزها را فراموش نکنین. او را ترای کنین، بسیار جالب است. نادیه او را کرده بود، به ما گفته بود I think she's up and anyhow. So form validation exactly قسمی که چیزی گفت خواهرتان چی بود؟ سلطانه. امی رقم از مثلا سعی کنه اگه این فارم خالی هم سبمیت میکنیم میشه سبمیت میشه، ولی ببینیم که دیتا نامدن، ایجا نام نامد، ایجا چیز نامد، فون نامد. اگر احیانا از بجای نام ما شماره را میزنیم و از بجای فون مثلا ما شما گل نوشته میکنیم و از بجای ایمیل مثلا ما شما خالی میمانیم، ولی اگر سبمیتش میکنم still ریکوست ما میگه که هلو مستر 077 که درست نیست و میگه که ما کاتیتان کانتکت میکنیم با گل یم درست نیست. So that is invalid data. یک خو invalid است و دوم که است vulnerable است. یعنی اگر بجای از امی ما کدام سکریپت نوشته کنم so you will see باز دیگه سکریپت execute میشه. Although I'm not a hacker, but I just write something. مثلا اگه جمع سکریپت نوشته میکنم و اینجا برش میگم که alert و اینجا مثلا برش میگم hello. یعنی که this is called cross site scripting. میبینید ما در تکست فیلد alert نوشته کردم که اصلا در کود ما alert نیست، ولی پیج به ما alert میکنه. اگر ما اینجا alert از طریق جاوا اسکریپت اینیشیت کرده میتونم I can do anything. یعنی هر سکریپتی که ما بخوایم در اینجا نوشته کرده و ما در این فارم سابمیت کرده میتونم. That's what I was talking about, the vulnerability.
یعنی که ما از طریق نویگیشن آلی دا URL ببریم، دا URL تان سکریپت آمده. Now to avoid all this we need to validate the form. Form validation हम बारे आजी की cross site scripting, hacker prevention, SQL injection का ते database इस्तेफादा में शागरा मीरा डेटा रखमा तानुस का database रवान ना करे माला गामी जेमी قیمت یازی نیم یا تکس فیلد ما مستقیم در کدام کویری دیتابیس استفاده کنم و اینجا ما قسم که اسکریپت نوشته کنم فرمت اسکیول انجکشن نوشته کنم ما میتونم سر دیتابیس تان یک کویری از امی تکس فیلد رن کنم که میتونم دیتابیس تان یا کپی کنم یا پاکش کنم یا دیتایش الرت کنم ادیتش کنم یا اسکیما تان تغییر بدم. So anything is possible from here اگر با می سادگی که ما اینجا کردیم کارا پیش میبریم. That's why I was talking about the form validation. یک خوی که security issue است دیگر data integrity issue است data reliability issue است. هیچ اگر کس cross site scripting انجام نمیتا یا مثلا کدام SQL injection انجام نمیتا still اگر امی رقم خالی فرم سابمیت میکنه یک ریکارد از دیتابیس دان خالی می it still is an issue. اگر از بجای نام مثلا ای date of birth خود میزنه و اینجا در دیتابیس دان یا جایی که استفاده کردین از بجای نام date of birth می that is another issue. یعنی inaccurate and inadequate data در ذات خود یک issue است. These are all preventable, these are all mitigatable using form validation. اگر بخواین از طریق form validation کلی کارا را میکنن. The first and foremost step that you should take ای از یاد باز نره ای است که most of the time کلی مهم دیتا تان کی بود از بجای get با پست روانش کنین. اینجا اگر شما پسانتر بعد از لکچر به این سلاید آمدین به این پیج آمدین در PHP Form Handling در اینجا شما ای را دیده میتونین که اینجا فرقش گفته اموی سیکیوریتی ریسک ویگا پایش که ما گفتم نی think security امی کلش هم اینجا گفته و باز قسمی که ما پیشتر گفتم دیتا را از طریق گیت چی را روان کنیم و این تو نیست که گیت بیخی بیکار باشد در نهایت زیاد مهم چیزا به درد ما میخوره ولی در ولیدیشن و در دیتا انتگریتی یک کمی ضعیف است به او خاطر در او جای باز استفادهش نمی کنیم ولی در کلی جا گفته قسمی که پیشتر گفتم نی visible to everyone در صورت گیت که باشه در صورت پوست که باشه invisible می باشه و نو لیمیت داشته می باشه و یکی از خود یک لیمیت نظر به URL اینی است ما 200 گفتم تقریبا 2000 کاراکتر میگیره شاید که از او بیشتر با استریمش میکنه و دیتایتان لاس میشه. So these are the differences. خب پیش از اینکه ما بیشتر درباره ولیدیشن گپ بزنم اگر نمیخواین که دیتا را به طریق گیت روان کنین و به طریق پست تنها کاری که میکنی از که از بجای گیت شما نوشته میکنین مethod یک اتریبیوت فرم است و اینجا نوشته میکنین پست. ما دیگر ریکوست هم داریم most commonly get post استفاده میشه در دیگر پرپس ها باز یگان اینجا خصوصا در لاراویل باز خواهد دیدیم که ما پوت ریکوست میکنیم ما دیلیت ریکوست میکنیم ما گت ریکوست میکنیم ما پوست ریکوست میکنیم ما مولتیپل تایپ اف دیگر HTTP ریکوست ها داریم. These are all HTTP requests and the method through which we can send a request or submit our data. وقتی که با شما پست ایجا نوشته کردین بازی گیت سانتکس تان کار متاسفانه نمیکنه ای باز براتان مشکل میده. So see now this is not working. اگر ما ایجا ریفرش کنم و پیجا سابمیت میکنم then I am not able to see anything. Now see وقتی که ما پست کردیم باز مجبور هستیم که از سوپر گلوبال دالر اندرسکور پست استفاده کنیم یعنی با متدی که دیتا روان شده با مو متد ما پسورا استفاده کرده میتونیم ولی هر جایی که دالر اندرسکور گیت است او باید که تبدیل شود با دالر اندرسکور پست و یم دالر اندرسکور پست. Now save it, refresh it and you will see اور سایکون اگر ما دیتا را سبمیت میکنم submit I am getting the same results but at the URL it is completely blank یعنی به طریقه پست که ما اینجا که ما پست گفتم دیگه بعد از این در URL وریبل معلوم میشه نی دیتایش معلوم میشه گرچه همو کار میکنه ای باز دیتا را invisible در پشت پرده روان میکنه و اگر خواسته باشی میکنه even encrypted یعنی که به دست هیچ کس نمیره بجز از جایی که ما روانش کردیم. So that is very much secure, non-visible and limitless. یعنی که اگه این فرم هر چی کالان باشه
اگر اینجا مکمل بادی تکست باشه، تکستوریا باشه، جایی که ما 1000-2000 کاراکتر 1000-2000 words نوشته میکنم، that is still acceptable. It has the support and you won't get any data missing. For confidential data, for secure data, for privacy, most of the time post is preferable. Next, see now if I'm sending this to the next file, مثلا به form handler اگر روانش میکنم، so I'll just say form handler.php. now see if I refresh it and if I just write something in here, submit it, so I'm getting an error because again form handler, an L is missing. Save it, get back, refresh it. Now if I fill this form, submit it, so see I'll get this error, undefined array key. undefined array key به خاطر ما که اینجا که ما شما با طریقه گیتی را استفاده میکنیم، ای باز موگا پس در گیتی را میبینن ولی در یوارلی ویریبل ها نیستن. دی پی جی را به خاطر نداد که اول ما استش کرده بودیم، اول چک کرده بودیم که ویریبل کریت نباشه، اکزیکیوت نکو، به خاطر نداد ولی دی جمیتا چون در دال اندرسکور گیت در یوارلی ویریبل میبینه و ما با طریقه پوست روانش کردیم، به خاطر یوال اکسپتبل نیست. سوال اینجا ما مجبور هستم که با طریقه پوستی را بگویم و وقتی که ما یک پیج اینجا پوست میکنیم. Now if I refresh it, continue, so I'll be able to see Mr. SDF on SDF. یعنی جمالی ویلیو گرفته میتونم. still if you see the URL هیچ چیز نامده، با طریقه پوست با دیگه پیجم که روان میکنیم the URL چیز ویزیبل نمی باشه. now اینجا که آمدیم چطور میتونیم که این پیج ما شما یا این فارم ما شما اول چی کنیم؟ از فارمی که دیتا روان میشه ایرا ما شما اول validate کنیم. For that we have multiple ways. مختلف راه ها داریم که ما یک فارم validate کرده میتونیم. So I'll just close this. ایرا شما باز از خود ببینید get in post description است. بخاطر validation فارم ما شما میتونیم که اول فارم ولیدیشن قسمی که پیشتر گفتیم، بعضی چیزا که ریکوایرد هستن باید ریکوایرد باشن، بعضی چیزا که اپشنال هستن ریکوایرد نیستن، ضرور نیست که او را ریکوایرد بگیم. یعنی در این فارمی که ما جور کردیم اگر میگم که نام حتما است بازی را ریکوایرد میگیم، اگر میگیم که فون حتما نست ایرا ریکوایرد میگیم، اگر میگیم ایمیل کس داره پتر نداره خالی بانه ایرا میگیم اپشنال. یعنی ضرور نیست که ما هر چیز سری هر فارم سری هر نفر تحمیلی جبری کنیم. نظر به دیتا ما چیزی که برای ما مهم است ریکوایرد گفته میتونیم، چیزی که نیست نمیدانیم دیگه. only required and non required is not the validation. صحیح است که اینجا ریکوایرد است خالی بودن نمیتونه، ولی اگر 444 کس نوشته کتی باز هم valid name نیست. در ریکوایرد چه کی پاس میکنه به خاطر ازی که خالی نیست، ولی ولیدیتی از این هنوز هم زیر سوال است، این درست نام نیست. باز میتونیم که نظر با فیلد خود مولتیپل کرایتریا را پرتیم، یعنی اگر نیم باشه ریکوایرد بودنش ضرور است must only contain letters in white spaces. باز دهی ضرور است که تنها دهی حروف بیاید و فاصله بیاید، بجز از حروف و فاصله هر آن چیزی دیگه که سیمبل باشه یا عدد باشه و قابل قبول نیست. یعنی که ولیدیتر نام است، ولی در صورت فون شاید خالی بودن اجازه نیست و بجز از نمبر دیگه عدد و سیمبل و حرف و سیمبل و دیگه چیزی اجازه نیست. یعنی این ولیدیشن نظر بر ریکوایرمنت خودتان شما تعیین میکنین که چی کدام فیلد چی را داشته باشه و کدام فیلد چی را نداشته باشه. باز که دیتا را ما شما ولیدیت میکنیم میفهمیم که با 3-4 لیول را ولیدیت کرده میتونیم. کدام لیول هستن؟ Can anyone tell me که مالی برازی که ما یه فارم خود ولیدیت کنیم کدام لیول ولیدیشن ما شما گرفته میتونیم؟ That is one. Anyone else? نرگس انوری تو بگو کدام نوی ولیدیشن هم میفهمی؟ نرگس انوری است یا خواست؟ خواست بخیالم تو خوا که کده باری نیچه تو خواد شد نه قیقه صبح وقت بیدار میشید خوا سلما
Good. Nadia. Nadia, are you here? Nadia Nuri. Still no. السلام عليكم أستاذ سلطان بخير. وعلیکم سلام. نادیا آم، کدام نظر داری؟ نه سر. اما مثال پیشتر که گفتم خودت کده بودی بله associated استاد with متن. using for each. Next, how about Farwa? How are you quiet these days? Farwa? السلام علیکم استاد. وعلیکم صبحتان سلام. بخیر. بخیر باشین. این روزا بیخی صدایت نمیبرای فروا. استاد هستم. ما ایده خودم میگم نمیفهم که درست است. یعنی میتونیم از رگولار اکسپرژن ها هم استفاده کنیم، وان مثلا یک پترن جور کنیم و امو دیتایی که مثلا از یک تکست فیلد میگیریم او را با امو پترنی که جور کردیم یک بار مقایسه کنیم، ببینیم که نظر به مو از دیتا یا خیر. یعنی یک طریقه ولیدیت کردن دیتا همی استفاده از رگولار اکسپرژن هاست. پرفکت. دیگه کس مشگان؟ تمانا؟ اوکی. اگه امتحان گرفتم کلی کارو ناکام میکنم. خب چیزی که فروک خب عابده چیزی میخواست بگوی پیش از اینکه من گپ بزنم. یکی خو ای که ما در خود یعنی بخش PHP میتونیم ولیدیشن کنیم و در سرور سایت یعنی خود در سرور هم میتونیم ولیدیشن کنیم و در تگای چی که از HTML هم میتونیم ولیدیشن کنیم، یعنی از چند پرفکت. بخش. سوپر. چیزی که فروا و عبده گفت اردوش درست است. من فقط ریفریزش اگر کنم برای از که چیزی که من میگم او را باید دخترها زیاد دقیق ببینن. جایهایی که ما گفتم در چند جای با چند لیول ما میتونیم ولیدیت کنیم، یک با چند طریقه است. در هر لیول میتونه که باز طریقش یک دو سه باشه، ولی در چند جایی که من میگم هدف ما است. اول ما میتونیم که از خود HTML از بعضی اتریبیوت استفاده کرده این را ولیدیت کنیم. یعنی اگر اینجا ما بگویم که required این چی است؟ HTML چک شد. اگر مثلا ما اینجا بگویم که required این شد HTML چک. اگر این را نمیخوایم که required باشه این را مطمئن. اگر احیانا ما یک تکست فیلد داشته باشم مثلا و تایپی از این نمبر باشه، اگر اینجا به حیث مثال فقط میگیرم گرچه کار ما نیست، کار HTML است، یک مفکوره که ایتان باشه نمبر باشه. ولی اگر اول بگویم که required و دوم بگویم که minimum value که میگیره، مثلا برای ایج اگر باشه من میگم کوچکترین قیمتی که میگیره 18 است و ماکسیمم که میگیره مثلا 30 باشه. حالا ما چی کردم؟ ایرا با لیول HTML ولیدیت کردم. فقط یک مثال بود دیگه شما ببینید. حالا سیو کنین این پیجا، ایرا ریفرش کنین، حالا ایرا سابمیت کنین، سعی کنین پلیز فیل اوت دیس فیلد. ایرا هیچ کسی چک نکرده بجز HTML، برای اینکه ایرا ریکوایرد گفتیم. حالا اگر اینجا ما 444 هم نوشته میکنم سابمیت او اکسپت شد، این دیگه ریکوایرد گفته بودم، یعنی خوی اسپلش اشتباه شده. کاپی پیست سیو ریفرش cancel, get back and refresh again. Okay. refresh now see submit ایرا ببینین HTML level validation هستی. بخاطر از اینکه فارم که سابمیت میشه و فارم که HTML constraint از طریق اتریبیوت خود چی کرده باشه required امورا میگیره. ولی اگر ما ببینید 444 هم میندازم سیو میکنم او پاس شد، این دیگهش required اسی فیل است. باز اگر ما ایرا میندازم سیو میکنم هر دویش پاس شد. So that is the HTML level validation که زیاد بیسیک است، زیاد ادوانس نیست و را شما میفهمین. چند محدود کیورد ها و اتریبیوت ها داره برای required و برای اگر نیم تا نمبر تایپ من مکس و این رقم.
but still it is helpful. it is helpful نظر به پرفارمنس دی ولیدیشن بسیار خوب است، برای از اینکه هیچ کدام سکریپت اکزیکیوت نمیکنه، هیچ ریکوست روان نمیکنه تا که ولیدیشن پاس نشه. پرفارمنس وایز بهترین است، ولی چون لیول وایز بهترین به خاطر نیست. میفهمین که اگر می ما بیام سر ازی رایت کلیک کنم انسپکت بگویم، ما میتونم کد از را ببینم. اینجا میبینیم ریکوایرد نوشته است. اگر سر ازی دبل کلیک کردم و پاکش کردم مالی ریکوایرد نیست. اگر سر ازی دبل کلیک کردم پاکش کردم مالی ریکوایرد نیست. حالی را بسته کنین و بیان بدون از اینکه یه چیز نوشته کنین این را سابمیت کنین میگیره. یعنی که HTML لیول ولیدیشن با عمیق آسانی در خود براوزر بایپاس شده میتونه. So that is one level and it is خود یوزر میتونه کی را هم وضع کنه هم حذف کنه در خود براوزر. That is one level still useful. دوم لیولی است که ما با اگری فارم ما با سرور روان میکنیم، یعنی در PHP بلاک که روان میکنیم. you know that it is سرور و PHP یک گپ است. یعنی که در سرور ما ولیدیشن که چک میکنیم و حتما از طریق PHP چک میکنیم یا کدام دیگه سرور سایت اسکریپتینگ لنگویج باید باشه که خودی PHP است در کیس ما. یعنی که پیش از اینکه به سرور روان شوه از HTML لیول شاید پاس شد یا بایپاس شد. دوم لیولی که بازی است کلاینت سایت اسکریپتینگ است، یعنی که این ریکوست ما پیشتر که گفتم مستقیم به سرور معمولا روان نمیکنه در صورت مسلکی. اول سر از یک کلاینت سایت اسکریپت باید اکزیکیوت شود، یعنی اسکریپت جکوئری و جاوا اسکریپت یا هر یک کلاینت سایت اسکریپتینگ تولی که است. جکوئری جاوا اسکریپت به خاطر میگم که ما شما در این کورس خود پریریکوزیتش همی بوده. یعنی که در جاوا اسکریپت ما برای ازی لوکلی در یک اسکریپت فایل یک ولیدیتر داشته باشیم و ای از طریق جاوا اسکریپت ولیدیت شود. باز در جاوا اسکریپت که ولیدیت میکنیم طریقایش دیگه گپ است که اوج از رگولار اکسپرشن استفاده میکنیم، از فانکشن های بیلتن جاوا اسکریپت استفاده میکنیم یا کدام طریق دیگه برش داریم، یا از خود پری یوزر دیفاین فانکشن ها برش جور میکنیم برای ازی که اف الس یا سویچ استیتمنت ها را پرتیم و یک فیلد به خاطر ریکوایرد بودنش و به خاطر پترن میچینگش و یا به خاطر لتر و نمبر و لنت و ایگا پاش چک کنیم. مو شد لیول دوم کلاینت سایت اسکریپتینگ. لیول سوم که از سرور سایت اسکریپتینگ، یعنی از HTML هم خود کلاینت سایت اسکریپتینگ بازیگه پس که هم بایپاس شده میتونه. اگر از سیتینگ رفتین یا از امیجا از جاوا اسکریپت یا از سیتینگ که رفتین جاوا اسکریپت دیسیبل کردین نو هم بایپاس شد. باز با لیول سوم که از سرور ساید است، یعنی ما که در PHP میکنیم، یعنی ریکوست اگر دیجا روان کردیم ایجا پیش از که دیتا را استفاده کنیم اول با یک فانکشن ولیدیتر یا با یک بلاک ولیدیتر پاسش میکنیم که کلی دیتا ما ولیدیت شود، دیده شود ریکوایرد است آمده نامده، نمبر است با جز نمبر دیگه چیز آمده نامده، کدام سرچ پترن جور میکنیم او است نیست. یعنی ایجا هم که چک میکنیم لیول سوم است. از کلاینت ریکوست به سرور رسیده آلی در سرور باید چک شود، برای که در کلاینت ماشین هر رقم یک ریکوست بایپاس شده میتونه ولی در سرور باز در کودش دست زده نمیتونه. اینجا اگر ما ولیدیت میکنیم این باید که پراپر ولیدیشن باشه. طریقش بازی مختلف است. اگر اینجا چک میکنیم میتونیم از باز بیلتن فانکشن ها قسمی که بیشتر HTML سپیشل کاراکترز یک فانکشن PHP است یا بیشتر از او استفاده کنیم. میتونیم که از رگولار اکسپرشن استفاده کنیم. میتونیم یوزر دیفاین فانکشن ها را برش از خود جور کنیم برای هر چک خود. یعنی که طریقایش هر چی است. لیوالش به لیوال سرور چک میشه که بایپاس کردنش آسان نیست. حالی وقتی که یک دیتا ایجا آمد و ولیدیت شد then that is the third level, very strong level and acceptable level of validation. ولی لیول چهارم هم باز داریم. اگر دیتا را با دیتابیس روان میکنیم میفهمیم که در دیتابیس برش باز دیتابیس constraint وجود داشته می باشه which also validates data based on the defined constraints. یعنی هر کالم دیتابیس میتونه که از خود constraint null not null, constraint virchar and double float, constraint مثلا signed and unsigned, constraint های مثلا enum یا predefined values این رقم constraint ها را میتونه که دیتابیس هر کالم داشته باشه که اگر احیانا اینجا ما یا by mistake یا on purpose مثلا یک validator یا چک نکردیم یا مثلا فکر ما نشده یا اشتباه شده، به هر صورت که است که از سرور لیول دیتا از دیتابیس میره، دیتابیس پیش از استور کردن میتونه که با کانسترنت خود میچش کرده و او را چک کنه. So these are the 4 levels of validation. در یک proper application هر 4 لیول باید باشه
in a serious application ما یک پرکتس میکنیم و وقت نداریم actual professional application که باشه even HTML level validation هم دو می باشه و مهم هم است. در صورتی که کسی نی HTML پاپ اپ و یا اینجا وقتی که مثل چیزا رو را خوش نداشته باشه و او را اووررایت کنن نظر به یک کلاینت سایت ولیدیتر با دو صورت شاید استفادهش نکنه ولی در هر صورت هر 4 لیول ولیدیتر را باید باشه هم HTML لیول هم کلاینت سایت لیول هم سرور سایت لیول هم دیتابیس لیول هر یکیش از خود خوبی و بدی داره. بعضیشان نظر به سکیوریتی ویک هستن نظر به پرفورمنس خوب هستن برای از اینکه بر یک ناق چیز ریکوست ناق تا سرور نره اونجا چک شوه پس بیا اینجا چک شوه ولی بعضیشان چون بایپاس میشن نظر به سکیوریتی خوب هستن به این خاطر هر چارش باشن بهتر است. سو برای از اینکه شما یک فارم ولیدیت میکنین اینجا شما میتونین که یک از طریق رگولار اکسپرشن استفاده کنین. رگولار اکسپرشن یک قسمی که در جاوا اسکریپت شاید دیده باشین سیم است. این رقم رولز داره که مثلا یک پترن شما جور میکنین و نظر به اون پترن PHP فقط بر رگولار اکسپرشن یک سه فانکشن داره. اینی سه فانکشن استفاده که شما میکنین شما میتونین که پترن کتی اینپوت خود میچ کنین. پرگ مچ، پرگ مچ چالن، پرگ ریپلیس. موستلی پرگ مچ استفاده میشه برای اینکه مثلا اینجا یک چیزی که نوشته کردی و برای اینجا یک پترن دیفاین کردین یعنی رقم یک پترن برش دیفاین شده تکست که روان شده کت پترن توسط پرگ مچ شما مچ میکنین این رقم پترن و تکست روان میکنین این براتون میگه ترو یا فالس اگر ترو بود چی شوه اگر فالس بود چی شوه این قدر کار است. یک طریقش از دوم در PHP شما میتونین از باز بیلتن فانکشن استفاده کنین قسمی که HTML special characters است که برای پریونشن کراس سایت اسکریپتینگ و چیز استفاده میشه و یا میتونین که از خود یوزر دیفاین فانکشن ها را جور کنین تا که برای شما تکست فیلد روان میکنین و چکش میکنه و پس براتون روان میکنه قسمی که یه فانکشن است. یک یوزر دیفاین فانکشن است جور کرده شما میتونین روزای پیش ما فانکشن جور کردن و پارامتر پاس کردن و ولیو ریترن کردن خواندیم یعنی برای هر یک دیتا که روان میکنین این ببینین ترمش میکنه بیلت ان فانکشن است اکسترا اسپیسز از بین میبره استرپ سلشز میکنه یعنی که از این بک سلشز و فور سلشز اضافی میکشه HTML اسپیشل کاراکتر سرش کال میکنه این تگ ها را با رلیونت یا کیورد تبدیل میکنه تا که کراس سایت اسکریپتینگ نشه و بعدا دیتا را ریترن میکنه یعنی که یک بیلت ان فانکشن است که در داخلش یک یوزر دیفاین فانکشن است که داخلش سه تا بیلت ان فانکشن شاید چکی دیگه هم باشه اینجا شاید پیش از شما چک کنین که if value is empty or not empty این رقم شما user defined function یا built in function و یا هم از regular expression استفاده کرده در سرور سایت دیتا تانا validate کرده میتونین. به خاطر required بودن هم قسمی که پیشتر گفتم مختلف راه هاست یعنی اگر تنها برای که چک میکنین که required است یا نیست برای empty function تر در PHP است که چک میکنین مثلا $post name قسمی که جمع داریم نی $post name txt name این اگر شما با empty پاس کردین این براتون میگه که empty بود true است اگر نبود false است یا میتونین چک کنین که مساوی با خالی تکست بود یا نبود این رقمی. So that is how you can check for required and then decide whether the data is valid or invalid. اگر valid بود پیشتر اینجا باز پروسسش میکنیم یعنی اگه اینجا باشیم اول باید validator رن شود validator پاس شد پروسس میکنیم نشد پس error برش نشان میدیم which you should do. اینجا شما ایرا ترای کنین چیزی سخت نیست در منوت حقیقت مثال است اگر مشکل بود برای ما بگوین و معمولا همتون سهم بگیرین هم در صنف هم در پرکتیس برای ازی که اگر ناق وقتتون باز ضایع میشه و در پاسانترا یک سرپرایز تست هم داریم هر وقت که شد و شما باید دلیوریبل داشته باشین یعنی که مینی پروژکتس so try your best چارچه ما خلاص شد و انشالله فردا باز گپ خواهیم زد. If you have any problem let me know else we'll continue the